به استانبول میریم. نرگس هورخش همکارم با ما همراه شده در این ارتباط. نرگس، در سفر محمود عباس به ترکیه چه گذشت؟ محور گفتگوها چه بود؟ خب این دیدار شام روز گذشته در کاخ ریاست جمهوری آنکارا اتفاق افتاد. آقای رجب طیب اردوغان از محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطین میزبانی کرد و سپس هم دو طرف یک نشست مطبوعاتی مشترک را برگزار کردند و در مورد جزئیات این دیدار صحبت کردند. محمود عباس در نشست مشترکشان در مورد حمایت های ترکیه گفت و سپاسگزاری کرد از کمک‌های بشری که در جریان این جنگ این کشور انجام داده و بیمارانی را که مداوا کرده، اما در عین حال و این مسئله هم اشاره کرد که گفت تلاش‌ها باید برای فلسطین بیشتر شوند در سطح جهانی، به ویژه برای پیوستن این کشور در سازمان ملل که تصمیم اصلی را شورای امنیت سازمان ملل خواهد گرفت. اما رجب طیب اردوغان بار دیگر در این نشست خبری با نتانیاهو دولتش و حامیان غربی او تاخت و گفت که نتانیاهو با سیاست‌های خودش و ادامه جنگ و حمایت قاطع غربی‌ها به نسل کشی بر فلسطینی‌ها در 151 روز گذشته ادامه داده و به نظر می‌رسد که قصد توقف این نسل کشی را هم نخواهد داشت. او بار دیگر از جامعه جهانی خواست که باید نسل کشی فلسطینی ها توقف پیدا کنه و در این راستا باید جهان و به ویژه کشورهای اسلامی هم صدا شوند. در عین حال به این مسئله که برخی از سیاستمداران اسرائیلی تلاش دارند که عبور و مرور مسلمانان در ماه رمضان را به مسجد الاقصی کمتر کنند، هم آن را مزخرف خواند و گفت که چنین اقدامی نباید انجام بشه. اما در سوی دیگر و در یک برنامه دیگری که در جده روز گذشته اتفاق افتاد، وزیر خارجه ترکیه هم تاکید کرد بر ایجاد یک طرحی که بتونه هم در صحنه جنگ و برای رسیدگی به مردم که از گرسنگی رنج میبرند رسیدگی شود، و در عین حال از کشورهای اسلامی خواست که فشارها را بر اسرائیل بیشتر کنند و در عین حال تلاشها برای توقف حمایت تسلیحاتی از اسرائیل از سوی غرب هم باید گفت که بیشتر شود. در عین حال به این مسئله بار دیگر اشاره کرد که یک آتش بس فوری هر چه زودتر در غزه و به ویژه با رسیدن ماه رمضان ضروری هست که باید همه طرف ها تلاشش را انجام بدن. مرسی نرگس. نرگس هورخش همکارم از استانبول همراه ما.